खाली खाली अखियों में तू ही बसा था, मन्नत मुराद मेरी तू ही दुआ था। रिश्तों के मान सारे झूठी कहानियां, होती ना आसान रब्बा याद भुलानियां। हो हारा दिल सजना वे, हारा दिल सजना वे, ओ सजना वे। نمیدونم چقدر زده که اصلا پاک نمیشه. هی بابا دارین چی کار میکنین؟ چشمای بچه رو که اینجوری پاک نمیکنن چون خیلی حساسه. خدایی نکرده ممکنه عفونت کنه. حتی قبل از بغل کردن بچه باید دست و صورتتون رو خوب بشورین. این دیگه چیه؟ دستمال که نباید اینقدر کثیف باشه. از دست شما آقا ابرار. شما اینجا این وقت؟ هر وقت موضوع بچه باشه من میتونم هر لحظه هر جایی حضور داشته باشم. بیارین بدنش به من. بفرمایید. من پاکش میکنم. ممنون. کجا بفرمایید بشینم؟ اینجا بشینید. بفرمایید. خیلی معذرت میخوام که اینجوری بی خبر اومده بودم خونه زیبا. وقتی بهش زنگ زدم فهمیدم که برای یه کاری رفته بیرون، ولی دیگه الانو باید برسه. بعدش هم راستش ماشینم یهویی تو کوچه‌تون خراب شد. منم همونجا پارکش کردم. حالا دیگه منتظرم بارون بند بیاد. شما که شالتون کاملا خیس شده، من براتون یکی از شالای شکفته رو میارم. سویچتون رو به من بدین تا ماشین رو گوشه پارک کنم. وسط کوچه که پارک نکردین. نه نمیخواد، نگران نباشین. ماشین رو بیرون خونه زیبا پارک کردم. بارون بند بیاد خودم جابجاش میکنم. خدا خیرتون بده، کارمون رو انداختین. راستش این وسایل همیشه توی کیفم هست. من که بچه ندارم، اما میدونی که من توی بیمارستان کار میکنم. همه روزم با بچه‌ها میگذره، برای همین این چیزا پیشمه. من براتون یه چایی درست میکنم. اگه شکفته بود که خیلی بهتر از من ازتون پذیرایی میکرد. هی بابا اصلا زحمت نکشین، من چایی بخوام خودم بهتون میگم. چقدر خوشگلی. راستی شما دو تا دخترم داری نه؟ اونا کجان؟ دیده نمیشن، بیرون رفتن؟ خب دختر بزرگم الان دانشگاه درس میخونه. این روزا یه خورده دیر میاد. آبده هم عزیز و دردونه مامانش بود. از وقتی شکفته رفته کلا ساکت و آروم شده. اینجور دخترها رو نباید تنها بذارین. الان تو سن حساسیه. این صدمه بزرگیه. میدونین بچه ها احساساتی بشن، ممکنه هر کاری ازشون سر بزنه. بچه هاتون باید جلوی چشمتون باشن. نمیدونم. همه خوشحالی این خونه رو شکفته با خودش برده. وگر نمیدونین این خونه پر از انرژی بود. هر طرفش پر از شادی و خوشحالی بود. چه بارونی. سلام علیکم. علیک سلام. من از این آدما زیاد دیدم که اشک میریزن. ببینم این صدای کیه؟ کی با بابا حرف میزنه؟ صدای خاله زیبا که نیست. دایه پسر بابا گفت که یه پرستاریه، دوست صمیمی خاله زیبا و دوست جدید بابا. چه آدمایی که بعد رفتن مامان به خونمون میان. نه بابا که اینجوری نبود. این فقط تقصیر بابا نیست، اشتباه از ما هم هست. آبده ما در خونمون رو برای غریبه ها باز گذاشتیم. خب معلومه اینطوری میشه. حالا بستن درم فایده نداره آبجی. بابا عادت کرده که با دیگران همدردی کنه. پیش هر کی میشینه میگه که دختران با هم قهر کردن. این دوست خاله زیبا از کی اومده؟ نمیدونم. به منم کوثر اومد همه چی رو گفت. اونم برای خودش یه پا خبرچینه. معلوم نیست جلوی مردم میشینه و چقدر غیبت ما رو میکنه. برم ببینم چه خبره.
یه آدمی زاد رفتنیه و خاطراتش واقعا چیز بدیه. تو هر گوشه کنار خونه ببینی یه ردی ازش هست. اما من میگم همسرتون خیلی خوششانس بوده که هنوز جاش تو قلبتونه و یادش توی یه خونه هست. دیگه رابطه همین جوریه. اگه تو قلبت جایی براش نمونده باشه، اون زندگی برات بی‌معنیه. حتی اگه تو قصر زندگی کنی. درست میگی. خب شکفته تو روزایی بعد همیشه همراه هم بوده و من خاطرات خیلی خوبی باهاش دارم. اما آقا ابرار، اگه همش به یاد خاطرات قدیمی باشین چطور میتونی به زندگیتون ادامه بدین؟ من وقتی میبینم کسی ناراحته یا از این جور حرفا میشنوم خیلی دلم سنگین میشه و حالم بد میشه. سلام علیکم. علیک سلام. ببخشید بابا امروز دیر کردم. شما از مهمون پذیرایی نکردین؟ مؤمنه ایشون فهیمه. فهیمه خانم، خاله زیبا رو که میشناسی دوست ایشونه. ایشون پرستار هستن، پرستار بچه ها. دستاش خیلی شفا بخشه. وقتی سمیعا پیششون میبرم کاملا خوب میشه. باور نکرده. این حرفا رو ول کنین. ماشاءالله چه دختری، چقدر خوشگل و زیباست. من که دوست داشتم باهات آشنا بشم خیلی تعریفت رو شنیده بودم. امروزم به بهونه بارون تو رو ملاقات کردم. حالا بیا اینجا بشین ببینم. بیا بشین. بابات درست منو معرفی نکرد که من کیم. من خودم میگم. خاله زیبا رو که میشناسی، اون تو محله ما زندگی میکرد. من دوره پرستاری رو با اون گذروندم. فقط اون یک کلاس بالاتر از من بود، ولی جلوی خودش نگو که اون ارشدم بوده. فوراً از هر چیزی ناراحت میشه دیگه. در ضمن آقا ابرار، چقدر دختر خوشگلی دارین. ایشونو نامزدم کردین یا نه؟ خداوند مامانش رو رحمت کنه. زمانی که زنده بود نامزدش کرده بود. که اینطور. ماشاءالله، این که خیلی اتفاق خوبیه. خوشحال شدم. شما نمیدونید من توی فکرم چقدر براش برنامه چیدم. چاییتونو بخورین. من میرم شام درست کنم. شما هم پیشمون میمونی؟ نه دخترم، اصلا زحمت نکش. من باید برم بیمارستان. اون خاله زیبا تو که میشناسی، منتظر اونم. همین که بیاد منم باهاش میرم. زنده باشی. خیلی دختر شیرینی هستی. آقا ابرار، ماشاءالله بچه‌هاتون رو چه خوب تربیت کردی. نظر لطفتون. خواهش میکنم. روحام، تو چرا اینقدر زنگ میزنی؟ حرفای تکراری گذشته هیچ فایده ای نداره. نه وقت منو هدر بده، نه انرژی خودتو. خفه شو مؤمنه. قطع نمی‌کنی تا حرفم تموم بشه. من میخوام ببینمت. الان میام به سمت خونتون. هیچ بهونه‌ای هم قبول ندارم. فهمیدی؟ واقعا خیلی جالبه. اون نمیخواد تو رو ببینه، ولی تو دیوونه اونی. تو هنوز از اون آدمای پایین شهری دست نکشیدی؟ دلم خیلی برات میسوزه. آدما رو ول کن دیگه. بی خیال شو روحام. اروش، تو چرا بر نمیگردی خونه خودت؟ منظورم خونه خودته که به زندگی خودت برسی و اینقدر تو زندگی بقیه دخالت نکنی. چه خبره اروج؟ داری چی کار میکنی؟ به خاطر حرف روحام این خونه رو ول میکنی میری؟ اینا رو بذار سر جاشون. آره، این خونه من نیست. من خونه شما و پسرتون رو ول میکنم و میرم. تا وقتی خونه خودم رو نگرفتم توی هتل زندگی میکنم. نمیخوام بیشتر از این بهم بی احترامی بشه. اون دخترایی که هر روز تهدید ترک کردن خونه رو میکنن، یه روز این تهدیداشون گریبان خودشونو میگیره. من از اولم به خاطر کارهای روحام عصبی بودم. تو یکی دیگه ماجرا درست نکن. شما روحامو خیلی لوس کردین. اون هر وقت که دلش میخواد بهم بی احترامی میکنه، اما شما به اون چیزی نمیگین و فقط زورتون به من بدبخت میرسه. تو چت شده؟ اینا رو بذار سر جاش. دختری احمق، نمیدونم کی سر عقل میای.
من احمق نیستم، شمایی. یعنی چی؟ این چی طرز حرف زدن با منه؟ من مامانتم، تو حق نداری با من اینجوری صحبت کنی. بفهم چی میگی. شما چه کارهایی که براشون نکردین، اما اونا باهاتون چی کار کردن؟ نه دوستی اونا تموم میشه و نه حتی روحام میتونه اونا رو به حال خودشون ول کنه. اون خیلی زود خانواده رو ول میکنه و میره. به من اعتماد کن. از کجا اینقدر اعتماد داری؟ الان روحام رفته اون دختره رو ببینه. من مثل تو احمق نیستم. حالا ببین، مؤمن هیچ وقت با روحام ازدواج نمیکنه. نکنه شما فزه رو زیر نظر دارین؟ شما بدون دلیل به رفت و آمده یکی علاقه نشون نمیدیم. مامان، اون خواهر جباره. گفته باشم جبار رو خواهرش خیلی حساسی. باشه این چیزا رو فراموش کن و به حرفام گوش کن. مطمئن باش روحام برای خوشحالیت هر کاری میکنه. اینا رو برگردون سر جاش. این دیگه چیه نوشتی؟ چرا پاک نمیشه؟ این اسم دیگه از دستت پاک نمیشه. عروس شدن یکی از بزرگترین آرزوهای هر دختره، اما فکرشم نمی کردم که اینجوری بخوام عروس بشم. بفرمایین. ای بابا چه نیازی بود زحمت بکشی؟ مگه چی کار کردم؟ راستی تو باید ممنون من و این بارون باشی که تونستی به خونه داداش ابرار بری. در ضمن الان متوجه حرفم شدی یا از یه گوشه داخل و از اون یکی دیگه اومد بیرون؟ البته این که عادت همیشگیته. خب تو که خوب میدونی من همیشه همینجوریم. حرفای دیگران از یه گوشم داخل و از اون یکی بیرون میکنم. دیوونه، این الان راجب خودته. خب دیدی که اون خونه داداش ابرار چقدر بزرگ و شیکاره؟ و مهمتر از همه اینا این که اون خونه خودشه، نه نگران اجاره‌ای و نه نگران هزینه. ببین حتی از این 2 جا کار کردنم دیگه راحت میشی. اینا که راست میگی. داداش ابرارت آدم خوبیه، ولی اون دختراشو دیدی؟ خیلی زرنگن، خیلی هم زورگوان. اونا دخترای عزیز دردونه بابان که هیچ وقت نمیتونن زن دومو تحمل کنن. اونا قبول نمیکنن که آقا ابرار ازدواج کنه. راستی یه چیزی بپرسم، این دخترها چرا تا الان تو خونن؟ اونا تا الان باید ازدواج میکردن. راستش مؤمنه که قرار بود ازدواج کنه، اما خانواده شوهرش برای ازدواج خیلی عجله داشتن. شکفتم از این بابت خیلی نگران بود، اما وقتی شکفته فوت کرد این قضیه هم به تعویق افتاد. اگه اون 2 تا دختر ازدواج میکردن خیلی خوب میشد. ای بابا بالاخره ازدواج میکنن. آخه کدوم خانواده دختره جوونشو انقدر تو خونه نگه میداره؟ و میمونه اون بچه، اون که برای همیشه بچه خودت میشه. حالا تو این سن که نمیتونی بچه به دنیا بیاری. یعنی چرا نمیتونم بچه بیارم؟ وقتی همسایت میتونه تو این سن بچه بیاره، پس من چرا نتونم؟ حداقلش 20 سال ازم بزرگتره، چرا نتونم بچه بیارم؟ بخیال. میدونی زیبا، من یه خورده میترسم نکنه به دام بیفتم. بچه داری، خونه داری، شوهر داری، این چیزا کار من نیست. ولی آزادی یه چیز دیگه است. ببین فهیمه، یه زمانی میرسه که تو مردو برای خودش نه، بلکه به عنوان یه تکیه‌گاه نیاز داری. یعنی ازدواج کنم؟ آره ازدواج کن. تو که دیدی داداش ابرار چقدر به زن مرحومش احترام میذاره، تو را که دیگه رو چشماش میذاره. خدا کنه. فعلا بیا سمبوسمونو بخوریم. این چطوره؟ تو بخور، برای تو درست کردم.
من میدونم همه شما ازم عصبانی هستین، اما پسرم به یاد داشته باش تمام خواسته های آدم زمانی برآورده میشه که در اون رضایت خداوند هم باشه. امروز شکفته کنارم نیست، اما همین خاطرات خوشی های اونه که با منه. نه من اگه کار نیمه تموم اونو تموم کنم اونم به آرامش میرسه. اما من کنارتونم. از طرف مامانم عذرخواهی کردم و الانم ازتون معذرت میخوام. عمو مؤمن خیلی تنها شده. من میخوام کنارش باشم. میخوام خوشحالیشو ببینم. شما لطفاً با مؤمنه حرف بزنید که لجبازی نکنه. اونی که رفته دیگه نمیتونه برگرده، اما خوشحالی که تو تقدیرمون هست. حداقل اونو از دست ندیم، مگه نه؟ شما لطفاً باهاش حرف بزنید. خب بیار بدش به من. حتما. عزیزم آروم باش، بخواب کوچولو، بخواب. گوشیم کجاست؟ از دفتر زنگ زدن؟ الو؟ بله میشنوم. آره خودمم. بله میتونم بیام. حتما خودم میرسونم. ولی تو 45 دقیقه دیگه، چون تو مسیر خیلی ترافیکه. آره حتما باشه، میام. حتما میام. دیدی؟ سمی از دفتر زنگ زده بودن. دعا کن برای بابات خبری خوبی داشته باشن. الان تو اینجا آروم بخواب. دایتم الان میاد. من برم آماده شم. گریه نکنی ها؟ باشه؟ الان میام. دیر شد. هی سمی، بسرم، من برای چند ساعتی میرم. تو هم اینجوری آروم باش عزیزم. میدونی دایتم هنوز نیومده.
الان بهش زنگ میزنم که خودشو زود برسونه. اذیتش نکنی ها. صبر کن، الان بهش زنگ میزنم. الان اون میاد، بذار بهش زنگ بزنم. صبر کن. ای بابا، کجا مونده؟ میاد. الان میاد. آخه گوشیش خاموشه، من چیکار کنم؟ ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. عابده دخترم، من میخواستم اگه تو امروز به کالج نمیری، خب راستش منو از دفتر خواستن. دایه اینم هنوز نیومده. رفتنم به دفتر خیلی مهمه. قبلنم خیلی ضرر کردم، الانم منو خواستن. خدا میدونه که چه خبر شده. کالج رفتن منم خیلی مهمه. عابده، تو چرا منو مجبور میکنی که همه عصبانیتمو روی تو خالی کنم؟ اینو اینجا نذارین، ببرینش داخل. من از این اصلا خوشم نمیاد. تو چه جور خواهری هستی؟ من تا کی باید اینو پیش غریبه ها بذارم؟ این که یکی میتونه سنگدل باشه رو شنیده بودم، اما این که توی خونه خودم ببینم حتی فکرشم نمی کردم. دایه پسرتون اومد. خب خدا را شکر، حداقل از عصبانیتتون نجات پیدا کردم. اون یه دایه است و این شغلشه، بایدم می اومد. اما تو که قرار مسئولیت پذیر بشی، فرصت پیدا کردی در موردش فکر کن. یه دقیقه صبر کنین، دارم میام. سلام علیکم آبجی زیبا. شما از دایه خبر دارین؟ سمیعا با خودش نیورده اینجا؟ من خیلی وقت از دفتر برگشتم اما هیچکی خونه نیست. نه داداش ابرار، اینجا که هیچ کس نیومده. اون خونه بود، برای همین چند ساعت پیش بهش سر زدم. سمی خواب بود و کوثرم داشت تلویزیون میدید. پوشک سمی هم خیلی کثیف بود، من دعواش کردم. حالا شما چرا به کوثر زنگ نزدین؟ ممکنه سمیو با خودش برده باشه بیرون. اون خیلی به گشت و گذار علاقه داره. نه زنگ که نزدم. شما لطفاً با من میان؟ باشه، من شالمو بردارم میام. من الان برمیگردم. گوشیشو هم جواب نمیده. خدایا. آبجی زیبا بیاین دیگه. دنبالش گشتیم ولی پیداش نشد. من نمیفهمم، تعجب میکنم که چطور بدون هیچ تحقیقی اون دایه رو برای بچه کوچیک گرفتین. این بچه بی زبونه، بیچاره حرفم که نمیتونه بزنه. چه کار میکردم؟ چاره دیگه ای نداشتم. نگران نباشین داداش ابرار، من به عظیم خبر دادم. اون آدرس خونه کوثر رو پیدا میکنه، من مطمئنم. خاله زیبا، من آدرسشو پیدا کردم. بریم بلنشین زود بریم.
ببخشید. سلام علیکم. این خانواده کجا رفتن؟ چرا درشون قفله؟ اونا وسایلاشونو که صبح زود بردن و خودشون هم چند لحظه پیش رفتن. چی؟ ولی اینا بچه ما رو با خودشون بردن. وای، این که خیلی بده. خب شما یه کاری کنین، شوهرش تو محله دیگه راننده یه خونه است، برین از اونا بپرسین. من فقط در همین حد میدونم. چی؟ شوهرش؟ اون که میگفت بیوست و کلی بچهای قد و نیم قد داره. نه خواهر، شوهرش کاملا سالم و زنده است. خرجی خونه هم خودش میده. برین از اون خونه بپرسین، راننده اوناست. به نظر من که آقا ابرار باید فوراً به پلیس خبر بدیم. وقتمون اینجا خیلی هدر دادیم. خدایا، من الان بچه‌مو از کجا پیدا کنم؟ حالا پلیس دنبالش میگرده. بریم. خدایا کمکم کن. چی کار کنم؟ حداقل امروز رو نمیرفتی. دانشگاه رفتنت اینقدر مهم بود؟ این روزا که کلاستون منظم نیست. پس مشکلش چی بود؟ یعنی تو خبر نداری که اوضاع کاری بابا تو دفتر اصلا خوب نیست؟ اونو از کار اخراج کردن. ما دوتا باید از بابت خونه خیالش راحت کنیم. مجبوریم. و اون بچه لطفاً بس کن آبجی. من مثل تو علاقه ندارم به اجبار زندگی کنم. درس و کالج من مهمتر از اون بچه است، میفهمی؟ تو علاقه داری مراقب پسر دردونه بابات باشی؟ پس دانشگاه نرو و مراقبش باش. آبده، تو دیگه بیش از حد بیادب شدی. بیادب نه، بلکه فهمیده شدم. عقلم سر جاش اومده. با احساساتی بودن نمیشه زندگی کرد. و وقتی یکی میخواد خوشحال زندگی کنه، پس نباید به فکر دیگران باشه. باید خودش مسئول تصمیم گیریای خودش باشه. دوتاتون خوشحال باشین. سمی دیگه رفت. بار رو دوشتون بود آره؟ الان یکی دیگه اونو با خودش برد. دیگه قرار نیست اذیتتون کنه. برو آفرین. آبده، مومنه، برین استراحت کنین. حالا دیگه صدای گریه بچه نیست. بابا چی دارین میگین؟ کوثر چطور میتونه همچین کاری بکنه؟ اون خیلی وقت بود میومد اینجا. خب معلومه دیگه، اون دید که این بچه هیچ صاحبی نداره. هیچ کس هم به فکرش نبود. اونم دنبال فرصت بود که با خودش ببره. نمیدونم الان بچه دست کدوم ظالمیه. سمی پسر عزیزم، برین برای خودتون جشن بگیرین. برین. بابا یه خبر بد دارم. چی شده؟ خیر باشه. پسر عمو ابرار رو دزدیدن. انگار دایه‌ای که براش گرفتن اونو دزدیده. تو چطور فهمیدی؟ بهت زنگ زدم؟ موبایلتون داشت زنگ میخورد و منم جواب دادم. عمو ابرار زنگ زده بود. این آدم خیلی عجیبه. چه نیازی بود دایه بگیر آخه؟ همیشه یه دردسری برای خودش درست میکنه. و این دردسرا همشون تو خونه ما میاد بدون اینکه خودمون بخوایم. من که نمیفهمم که از دست این آدمو راحت میشه. باید بریم پسرم. باشه. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. بله خیلی ازتون ممنونم. پلیس هم اگه بخواد کاری کنه چه کاری که نمیتونه. اونا شوهر اون زن رو دستگیر کردن و انشالله پسرت هم خیلی زود برمیگرده پیشت. پس بریم کلانتری؟ آره کلانتری هم میریم داداش، ولی اول یه چیزی بخور. ببین اصلا رنگ و رو نداری. من تو زندگیم تو رو انقدر نگران ندیده بودم. من میشه اول باید چیزی بخوری. اول بریم کلانتری. زود باش داداش، اول یه چیزی بخور. من خیلی نگرانم.
اگه اونا به سمی آسیبی بزنن چی؟ خدا کنه حالش خوب باشه. انشالله خداوند همه چی رو درست میکنه. اشتباه از شما دوتا هم هست. بدون فکر یک زن غریبه رو راه دادین تو خونه که اصلا در موردش هیچی هم نمیدونین. خود بابا انتخابش کرد. ما دیگه از کجا باید شما میدونستیم؟ دوتا هم باید حواستون میبود. بالاخره شما با هم زندگی میکنین. وقتی خاله زنده بود تو این خونه چقدر خوشی بود. چقدر آرامش. داداش روحام، تمام این خوشی و آرامش این خونه همش به خاطر اون بچه از بین رفت. حالا فقط همین مونده بود که اینم مجبور شدیم ببینیم. این چه حرفیه که میزنی آبده؟ اون بچه مگه چی کارت کرده؟ اون بچه داداشته. این واقعیتو که نمیتونی عوض کنی. همین بچه همه چی رو عوض کرده. اگه بابا به فکر آوردن این بچه نمیافتاد، الان مامانم زنده بود. همه تو این خونه فقط به فکر خوشحالی خودشونن. راجع به این موضوع حرف نزنیم، خیلی بهتره. فهیمه دعا کن که انشالله یه خبر خوش بشنویم. داداش ابرار رفته بود کلانتری. اون زن احمق اصلا بچه ای نداشته. کارش دزدیدن بچه بوده. خب تو اینو بگوی که داداش ابرارت همینقدر ساده است یا فقط این بار اشتباه کرده؟ من چند روزه دارم دقیقاً چی رو بهت میفهمونم. اون خیلی آدم ساده ایه. اون اصلا از شرایط بد این دور زمانه سر در نمیاره. خداوند رحمت کنه شکفته رو. مسئولیت کل خونه رو دوشش بود. وگرنه داداش ابرار که خیلی صاف و ساده است. آهان، پس اونو نعمت خداوند بدونیم. آره؟ راستش منم با این داداش ابرارت یه ذره حس همدردی میکنم. خب معلومه وقتی اون نگران باشه، خب منم امشب خوابم نمیبره، مگه نه؟ راستی تو خیلی بهش کمک کردی. اون خیلی ازت ممنون بود. ای بابا، تشکر برای چی؟ حالا دیگه اون داداش ابرارت از خودمونه. خیلی خوب، تو هم حالا نمیخواد اینقدر شیرین زبونی کنی. راستی اون آقای که خیلی با آقا ابرار نزدیک به نظر میرسید کی بود؟ همینطور پسرش. به نظر میرسیدن آدمای پولداری هست. از کجا پیداشون کرده؟ آره، خب اون پدر شوهر مؤمنه است. خیلی آدم خوبیه. خیلی هم مراقب مؤمنه است. فقط همسرش خیلی از اینا خوشش نمیاد. خیلی زن مغرور و قیافه. ای بابا، بایدم مغرور باشه. بایدم خودشو بالا بگیره وقتی خدا بهش همه چیو داده. خب حالا بیخیال، تو هم مراقب خودت باش. فردا با هم حرف میزنیم. منم برم بخوابم. خداحافظ. ساکت شو. اصاب نذاشتی برام با این گریه هات. ساکت شو. تو چی کار کردی دخترم؟ من هیچ وقت حتی باهات بدم حرف نزدم. ولی تو نتونستی از یه طفل معصوم نگهداری کنی. من همیشه ازت مثل گل مراقبت کردم، ولی تو چی کار کردی؟ به خاطر رفتن من از این دنیا و غم خودت
تو چی کار کردی دخترم؟ دختر من چطور میتونه اینقدر بیرحم و سنگ دل باشه؟ حتما من تو تربیتتون یه چیزی کم گذاشتم. اینکه شما دوتا سمی و دوست نداشتید که کنار، حتی به عنوان یه انسانم ازش مراقبت نکردید. مامان، سمی داداش عزیزم، معذرت میخوام. من باهاتون حرف نزدم. سمیو دوست نداشتم. منو ببخشید بابا، ولی الان بهتون یه قولی میدم که حتی بیشتر از خودم مراقب سمی باشم. این آخرین یادگاری مامانمه. من نمیذارم مثل یه وسیله دست این اون بیفته. فقط همین. زنده باشی دخترم، زنده باشی. खाली खाली अखियों में तू ही बसा था, मन्नत मुराद मेरी तू ही दुआ था। रिश्तों के मान सारे झूठी कहानियाँ, होती ना आसान रब्बा याद भुलानियाँ। DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.